اسم غیبت کن آقا سبز بادو بیزه بادو سبز بادو بیزه بادو سوالی بادو به سوالی بادو به سبز بادو به بیزه بادو به سوالی بادو به Yeşil. این بسته 100 تومن کیلو 80 یه درم از اون نه از اون یه 6 تام بگو سیب سبز به ما بده. چی برمی‌داشت جواب؟ یه سگی تو کی بار نمی‌داد. دسته یکیشون نگیری. آقا دست در یزن. آه میگه. یک کیلو 300 شد الان چند برید یک کیلو بیشتر میخوام الان این پاشو برداشت. اسمش هم بریم حاضر آقا اردلان
قرص مهستان ماندنی بسته قوسی برگه خود داره میگم آقلا ولی آقا چاسی بهتر بایدن آقلا ولی آقا چاسی بهتر بایدن دو به چاکلت یکی واجه بفرمایید دو به چاکلت چه میگن اینجاست بفرمایید در خدمت اما 40 تا میذاره مامان علی بیایی برش Karşıdan törleyeyim.
بده اگه دوست داری. Diciamo del modello